عزیز، چطور هستین؟ صحتان خوب؟ چی حال دارین؟ دوستای عزیز، امروز نظر به خواهش دوستایی که همیشه چینل ما تقدیم میکنن، نظر به خواهش از اونا گفتن که به ما چپلی کباب گوشت مرغ البته سینه مرغ است و به ما جور کن که البته این بعضی ها که هست امتحادی جور میکنن که یک قسم خامبویک میده. از اون لحاظ من خواستم که این ترتیب از به شما نشان بدم که چه چیزا باید بدین که خامبوی ند و بسیار مزه‌دار و خوش میاد. دیگه این کوفته ما کوفته چیز سینه مرغ است که به اندازه 2 کیلو گوشت سینه مرغ است کوفتهش و 4 دانه پیاز است که این باز ما توته میکنیم با این مخلوط میکنیم و این هم بانجان میست که 3 دانه بانجان میست توته کردیم و این ماچ دلمه است. این هم یک غوزه سیر که از رنده کشیم. شما میتونید که از مشنکا یا اونگایی که به حساب سیر مده کنک از اون هم توته کنید. تاسط از اون هم این که است گشنیز خشک است، پودر گشنیز خشک البته به اندازه 1 قاشق کلام و این دانه خود امی تخم گشنیز است که زنده است که باید حتمی در چپلی کباب باید بفته. این هم 1 قاشق کلام و 1 قاشق نمک می باشن، 1 قاشق ماچ سیاه و یک ماچ بسیار تند سودینامی است که بسیار تند است. کسایی که بسیار میخوان تند بخورن میتونن که از یک 3 یا 4 دانه پتن و یک ماچ سرخ است که هم یک اندازه تند است که میشه وقت مزهش ما مخلوط کنیم. دوستان عزیز، ما اینجا پیاز میده کردیم به حساب سینه مرغ کس پیاز بسیار زیاد میده میشه. وقتا سینه مرغ کس بسیار یک نازک است، بازم پیاز کس باز یعنی اگه کتا کتا باشه زیاد باز خام نمونه، چون گوشت پیاز گوشت سینه مرغ کس بسیار نرم و نازک است. از اون لحاظ امی کوفتهشون به آدم پیاز کلان کلان نمیداد، از ماشین خوب سه آدم میکشه، از ماشین گوشت یا مکسر وقتا که خوب نمیشه. و نگفتن امانم دیگه سینه مرغ است مثل از او چینی است از کوفتای دیگه که به حساب کوفتای گوشت گویا باشه، یعنی هم 2 تا تخم که پردیم خود سینه مرغ خاصیت داره که خودم میچسبانه، یعنی خود جدا جدا نمیکنه. 2 تا تخم کفایت میکنه. 2 تخم هم ما گرد میکنیم و اینی بانجان میسته که بانجانی برابر است، نه بسیار سخت است نه بسیار چین. به خاطر که بانجانی بسیار سخت هم چون گفتم که سینه مرغ نازک است، بانجانی بسیار سخت هم بهش نندازیم. بانجانی که یک نرم ترک باشه بسیار کم. یا دلمه است، دلمه است که خوب پخته است، نرم است، یعنی دلمه است که بسیار سختک نیست. و همچنان سیری که ما از رنده کشتیم دیگه گشنیز خشک، یعنی پودر گشنیز خشک و همچنان تخم گشنیز، ماچ سرخ که اندازهش همیشه به شما گفته بودم که چقدر، و همچنان ماچ سبز تازه که بسیاری تند است، یا نمک، یا ماچ سیاه که هم از زیر ما مخلوط میکنیم. خوب مخلوط میکنیم که تمام موادش با هم گرد شود.
دوستای عزیز دیگه اینا کوفته ماخته شد دیگه. فعلا به اندازه یک نیم ساعت یا 15 دقیقه ایره میمونیم که خوب بوی مواد رو بگیره و خوب اخته شود. دیگه ما فعلا چپس در سر داشت ماندیم تا که چپس پخته شد. ای هم یک کمک اخته خود میگیره و غوری رو قسمی چکیم که در زیر می غوری به حساب سر می غوری ما انت 4 تا نان چپاتی میمانیم به خاطر از اینکه روغن جذب کنه، بخاطر روغن چپس و چپلی کباب به خود جذب کنه. دیگه این نظر بلقی خودتون است. اگر میخواین کمتر بخورین هم میشه و اگر میخواین که روغن از این کمک جذب شه میشه زیرش نان چپاتی را یا نمی نازک نانای نازک بانین که نانش هم خوب مزه‌دار و بسیار خوبش میشه و روغن چپس و چپلی کباب هم به خود جذب میکنه. دیگه فعلا ما چپس در سر داشت ماندیم تا وقتی که چپلی کباب ما یک کمک اخته شد به اندازه نیم ساعت یا 15 دقیقه میمونیم تا وقتی که چپس ما پخته شد. این دوستای عزیز دیگه چپلی کباب ما اخته شد. دیگه فعلا در روغن انداختیم و لمبه از این داشت ما بسیار پایین ماندیم، بسیار زیاد بلند نماندیم. به شما هم کنیم وقتی که اگر لمبه زیاد باشه باز چی میشه، از داخل باز کمک میمونه، از بیرون زیاد میسوزه. از این لحاظ برابر نرمال بانیم دیگه، در بین متوسط بانیم تا لمبهش بالا نباشه. یعنی به این قسم دیگه آیسته آیسته صاف میشه. بله یعنی دوستای عزیز چپلی کباب ما آماده شد. دیگه ببین چقدر یک رنگ خوب گرفته، نه سوخته و نه خام ماده و بسیار مزه‌دار و لذیذ. دیگه به این ترتیب دیزاین دادیم که 4 اطرافش چپس و دیگه چپلی کباب و اگرچه در بین شما چند داختیم بازم کسایی که با زیاد ماچ قرص میشه که ماچ تازه هم همراهش بخوره و لیمو هم. دیگه خدا کنه که مورد علاقه تان قرار گرفته باشه.